روزتون بخیر. امروز میخوایم مشکل بیابی زمین رو برطرف کنیم و کلی آب به زمین بدیم، ببینیم چه اتفاقی میفته. من اینجا تو تولز میام، ابزاری دارم که باش میتونم آب به زمین اضافه کنم و اینجا آب رو انتخاب میکنم. اینم میذارم مثلا رو 10 کیلومتر بر ثانیه. ببینیم چه اتفاقی میفته. از آفریقا و عربستان که آب ندارن شروع میکنم. خب اینجا ما کلی الان آب ریختیم رو آفریقا. این برم رو نقشه میبینید که داره تغییر میکنه و همینطور عربستان. خب اینجا میتونیم ببینیم تا اینجا چه اتفاقی افتاد وقتی این آبی که زدیم رو سطح زمین پخش بشه. خب سطح لیکوید میبینیم که عملا اینا زیر آب نرفتن. ارتفاع اقیانوسامون هم یه ذره بیشتر شد، پس حالا آب خیلی زیادی ظاهرا ندادیم. من این ضریب رو بیشتر میکنم، مقدار بیشتری آب تو هر بار بتونیم بدیم به زمین، مشکل بیابی کامل برطرف بشه. خب ببینید کشورها اینجا همه رفتن زیر آب. سرعت گردش زمین رو من بیشتر میکنم، سرعت شبیه سازیمون رو بیشتر میکنم، همینجوری آب اضافه میکنم. اقیانوس هامو میبینید تا 17-18 کیلومتر رفتن بالا. این آب اگر توزیع بشه همچنان کشورها زیر آب نرفتن. خب پس من شعاع، یعنی میزان آبی که داریم پخش میکنیم و بیشتر میکنم. ببینیم رو زمین جرم زمین هنوز افزایش پیدا نکرده، ولی اینجا ارتفاع اقیانوس هامو میبینیم خیلی بالا رفت. خب من همچنان آب اضافه میکنم، کلی آب اضافه میکنیم ببینیم چی میشه. خب اقیانوسا 70-80 کیلومتر. اتفاقی آیا بر سر حیات زمین افتاده با افزایش کلی آب؟ می‌بینیم مقدار حیات 25-30% کم شده، شانس حیات. پس ما به افزایش آب ادامه میدیم و این ضریب کیلومتر بر ثانیه رو من بیشتر میکنم. ببینیم چه اتفاقی میفته تهش با افزودن کلی آب. میبینیم جرم زمین داره افزایش پیدا میکنه، تأثیر زیادی رو جرم داره میذاره. بازم من افزایش میدم میزان آبی که داریم میدیم و میبینیم این گوشه داره جرم زمین به سرعت افزایش پیدا میکنه. پس ما یه زمینی الان داریم که شامل کلی آبه و همینجوری پیش بریم ببینیم به کجا میرسه. خب الان جرم زمین میبینیم 3.5 برابر شد تقریبا و محتویات زمین رو هم بخوایم ببینیم تو این قسمت کامپوزیشن میبینیم که یه قطر زیادی از زمین، در واقع تو این قسمت شعاع زمین یه مقدار زیادیش آبه. ارتفاع اقیانوسامون خیلی رفته بالا، به کیلومتر بخوام ببینم 126,000 کیلومتر و ما همچنان به این آبرسانی ادامه میدیم. ببینیم زمین تا کجا پیشروی میکنه، تا کی زمین میمونه. الان جرم زمین تقریبا 10 برابر داره میشه و مقدار خیلی زیادیش آبه. همچنان داره جرم زمین بیشتر و بیشتر میشه، 16 برابر 18 برابر. ببینیم آیا تأثیری میذاره رو وضعیت زمین. جرم زمین 30 برابر. من این افزایش آبمون رو 2 برابر میکنم.
این بالا این نقشه جدید زمینه، تمام کشورها همه جا زیر آبه، فشار دمای سطحمون تقریبا حالا مینیمومش خیلی کمتر شد، از منفی تقریبا 60 درجه به منفی 1 درجه رسیده، متوسطش همونه تقریبا. ارتفاعاتمون به خاطر آب تا 80 کیلومتر رفته بالا، فشار اتمسفر تقریبا ثابت و ارتفاع اقیانوسامون که میبینید 266 هزار کیلومتر هستش. خب ما این آبرسانی رو همچنان انجام میدیم. جرم زمین الان تقریبا به 1/5 مشتری داره میرسه، پس ما میتونیم سرعت آبرسانی رو بیشتر کنیم. شعاع زمین بیشتر از 5 برابر، جرمش هم بیشتر از 3 مشتری. الان ما جرم مشتری رو رد کردیم، یه زمینی داریم سرتاسر آب و دماش تقریبا همونه، ولی جرمش خیلی متفاوت شد و مواد سازنده زمین رو اینجا ببینیم اکثرش آبه. اینجا میبینیم که جرمش هرچی هست 2.2 جرم مشتری فقط آب داره که تقریبا کل جرم زمین هم همونه. پس ما همچنان به این آبرسانیمون ادامه میدیم، ببینیم تا کجا پیشروی میکنه، چقدر زمین میتونه با این آب رشد بکنه. خب زمین تغییر کرد، تقریبا 10 برابر جرم مشتری تغییر کرد و احتمالاً روی مدارش هم تأثیر میذاره، روی سیارات اطرافش تأثیر میذاره، احتمالاً گرانش بیشتری رو ایجاد میکنه. ممکنه مریخ و زهره رو به سمت خودش بکشه. آره میبینیم اینجا زهره مدارش خارج شده و به سمت زمین اومده به خاطر جرم زیاد زمین که همش هم آبه. خب ما این آبرسانیمون رو ببینیم تا کجا میتونیم ادامه بدیم. چیزی که الان ما توی زمین داریم میبینیم، دمای متوسط زمین خیلی اومد پایین، سرعت تقریبا همونه، طول سال یه ذره کوتاه شده. خب ما میایم اینجا و ببینیم آیا بازم میتونیم بهش آب بدیم، اجازه میده یا نه. نه ظاهرا اینجا دیگه اجازه نمیده. خب اینجا اجازه نمیده آب دستی اضافه کنیم، پس ما یه کار دیگه میکنیم، میایم روی این زمینمون که پر از آبه و این قسمتی که محتویاتشو نشون میده 10 برابر جوپیتر آب داره، همینجا اینو دستی اضافه میکنیم ببینیم تا کجا پیشروی میکنه. من میزان آب زمین رو دستی اینجا اضافه میکنم، الان 16 برابر جرم جوپیتر آب داره. ببینیم تا کجا زمین پیش میره. این ور که دیگه اصلا گرافامون رفتن و 60 برابر جرم مشتری آب داره و تغییر کرد به 80 برابر مشتری، اصلا تبدیل به ستاره شد زمین، ستاره ای که همش آبه. دمای سطحش میبینیم به هولوش 5000 درجه رسید، 4600 درجه تشعشع داره و ستاره ایه که همش مواد سازندش آب دیگه. حالا باز ما میتونیم اینو دستی ادامه بدیم ببینیم چه اتفاقی سر زمین میفته. ستاره ای که همش آبه، ببینیم تا کجایی میتونه پیشروی بکنه و متلاشی نشه. خب الان ما به یه خورشید رسیدیم.
خورشیدی که آبه و یه ذره زیادش کردم از حدود 1.5 جرم خورشید این تبدیل به پولسار شد، یه چیزی شبیه پولسار یا کواسار تپختر و ستاره تپختریه که مواد سازندش همش آبه. ببینیم اینجا چه بلایی سر منظومه شمسی میاره. این احتمالاً همه رو بکشه سمت خودش. میبینید اون دیسک تپختر یا پولسار رو داره و اون به خاطر میدان مغناطیسی هم که داره و کلا منظومه شمسی رو به هم ریخت. این الان ما یه پولساری داریم که این پولسار یا تپختر ما مواد سازندش همش آبه و داره همه رو میکشه سمت خودش. مریخ با سرعت اومد سمتش. ببینیم چه اتفاقی میفته براش. مدارها رو اینجا میتونیم ببینیم کامل. مدار مریخ تغییر کرد، اومد دور زمین. خود خورشید هم میبینید انحراف پیدا کرد به این سمت و اجرامو داره به سمت خودش میکشه. الان جرمی 1.5 برابر خورشید داره. ما میتونیم بازم اینو افزایشش بدیم. این زمین ستاره‌ای ما که همش آبه، ببینیم اگر آب سطحش رو بیشتر کنیم چی میشه. خب الان جرمی معادل 10 تا خورشید همش آب داره و این تشعشعات رو میبینید از خودش داره منتشر میکنه. ببینیم مدار سیارات چه تغییری کرد. خیلی صحنه قشنگیه. این نحوه تابش پولسار زمین و خورشید رو ببینید با چه سرعتی کشید سمت خودش. احتمال داره حتی برخورد بکنه، سوپرنووا ایجاد بکنه. خب خورشید آیا میتونه بکشه سمت خودش؟ نه، خورشید عبور کرد. من اینها رو مداراشون رو بردارم بهتر بتونم ببینم. خورشید عبور کرد ولی سیارات دیگه شاید انقدر خوش شانس نباشن. اینجا میبینیم مریخ داره به سمتش میاد. خیلی صحنه قشنگیه و مریخی که با سرعت داره خودشو میرسونه به این پولسار ما. نه مریخ هم نبلعید، اومد دورش دوری زد. خب ما میتونیم کاری که بکنیم بازم آب بیشتری بدیم، آبیاری بکنیم این پولسارمونو. ببینیم کم کم چه اتفاقی میفته. الان شد 60 تا جرم خورشید فقط آب. ببینیم چه تأثیری میذاره. آیا میبلعه بقیه سیاراتو؟ بله، مریخ دور زد و داره میاد به دامان این زمین ما که الان پولسار شده. من برم از سطح مریخ قضیه رو ببینم. اینجا میبینید مریخ داره جرم از دست میده و به سرعت داره به سمت زمین خودشو میرسونه. میبینیم برخورد میکنه یا نه. بله، داره مریخ نابود میشه. اصلا به نزدیکیش که رسید کامل جرم زیادیشو از دست داد. مریخ تقریبا تعیین تکلیف شد احتمالاً. بقیه ببینیم چی کار میکنن. من این گرافای این سمتو ببندم. خب ببینیم
بقیه کی دور میزنن خودشونو به این زمین پولسار میرسونن. سرعت رو بیشتر میکنم. میبینید مریخ که اصلا متلاشی شد، هیچ. مریخ متلاشی شد، خورشید دور زد. الان اینجا اون سوپرنووا احتمال قوی پیش بیاد، یعنی این برخوردی بکنه که تمام سیارات دیگر رو نابود بکنه. خورشید ببینیم تا چقدر اصلا میتونه به این پولسار نزدیک بشه. و اینجا بلعیده شد، اینجا اومد برخورد کرد به این زمین پولسار ما. خورشید که میبینید کامل منهدم شد. سوپرنووا اتفاق نیفتاد ولی خورشید منهدم شد. این ذراتش و فرگمنت های اطرافش رو میبینیم و این بلایی که احتمالا سر بقیه سیارات هم به زودی بیاره. خورشید چیزی ازش نموند. و اینجا ببینیم زهره کی میرسه. صحنه زیباییه که این زمین پر از آب ما داره همه رو نابود میکنه. بازم ما میتونیم یه ذره آب روشو بیشتر بکنیم که این با این قدرت آبش خیلی سریعتر بتونه همه رو ببلعه. الان جرم زمین 500 تا خورشیده، دمای سطحش هم که 133,000 درجه حالا تقریبا. و میبینیم که ذرات باقی مونده از خورشید، جوپیتر، همه رو داره به سرعت سمت خودش میکشه. این پولسار ما و همه رو داره میبله اینجا. خب اینجا زهره اومد، زهره رو بلعید. و مشتری که داره به سرعت خودش رو به این قتلگاه میرسونه. من برم از زاویه مشتری قضیه رو نگاه کنم. مشتری که فعلا صحیح و سالمه ولی داره به سرعت خودش رو به زمین میرسونه. فعلا سر جاشه. میزنه برمیگرده مشتریمون. زحل از اون سمت داره میاد. بذار من یه ذره آب بیشتری بریزم روی این زمینمون. خب 4000 برابر خورشید آب داره و سرعت کم. احتمالاً دیگه الان همه رو میبلعه. تمام ذرات میبینید دارن سمتش میان. اون بقایای باقی مونده از خورشید رفت و بلعیده شد. اینجا زهره داره میره. من برم سمت زهره ای که اینجا خیلی از جرمش هم از دست داده و یه گلوله آتیشه. ببینیم
خب پس این لحظات چی میبینه؟ از زاویه دید زهره آیا میتونه بازم رد کنه یا بلعیده میشه؟ نه دیگه برخورد کرد. نمیدونم چیزی ازش موند، مثل این که همچنان یه چیزایی ازش مونده و تمام داستان دیگه، یعنی تمام منظومه شمسی رو داره این زمین ما که پر از آبه همینجوری میبله. سرعت شبیه سازی رو من بیشتر میکنم. تمام سیارات دارن میان سمتش و همینجوری که میبینید پودر میشن. خیلی روزتون بخیر، ممنون که این ویدیو رو دیدید، خسته نباشید. I think the girls with their nails done now.